سلام، من دیبام. سلام، من هانام. اینجا میان خطه. خوش اومدیم به پادکستمون. میان خط راجع به افرادیه که با معماری شروع کردن ولی لزوما مسیرشون به معماری ختم نشد. مهمون امروزمون آرش منادی، کسی که با معماری شروع کرد و الان در حوزه سینما در حال کار هستش. سلام آرش جان، خیلی خوش اومدی به پادکستمون. سلام آرش، خوش اومدی. سلام هانا و دیبای عزیز، مرسی، ممنون از دعوتتون. خیلی خوشحالم که امروز با شما هستم که یه گپ و گفتی بزنیم. خیلی هم عالی. خب آرش، تو یه مسیر خیلی جذاب و هیجان انگیز داشتی و خب توی این مسیرت با معماری شروع کردی. طبق تمام روالی که ما توی این پادکست‌های گذشته داشتیم، تمام مهمونامون با این مسیر شروع کردن، ولی خب لزوما شاید مسیرشون به معماری ختم نشه و خب همونطور که شاید مهمونامون هم بدونن، به تو به سینما ختم شد. چی شد و از کجا شروع شد و یه توضیح از خودت به عنوان مقدمه بگی خوشحال میشیم. ببین، سینما رو اگر که بخوام دقیق‌تر بگم از کجا شروع شد، واقعا از بچگی شروع شد. من عاشق سینما بودم از بچگی. با مامان و بابا رفتیم سینما. اولین فیلمی که اونا میگن من رفتم دیدم هنرپیشه مخمل بافه که سال 73-74 اکران شده و من متولد 72 هم، یعنی 2-3 سالم بیشتر نبوده. ولی اولین فیلمی که خودم یادمه تو سالن سینما دیدم و عاشقش شدم قرمز فریدون جیرانی بود که سال 77-78 اکران شد. Ma mère, elle, s'est mariée juste après la guerre, en 1989. 4 ans après, je suis né pour dessiner ces histoires. Je n'ai jamais vécu la guerre, mais j'ai vécu la Covid-19, un mauvais passage. Tous ces dessins que j'ai réalisés à partir des photos, je les ai faits pendant le premier confinement, à Paris en 2020. Je dessine encore des mariés de différentes périodes et de différents pays. و خلاصه این علاقه به سینما در من بود و گذشت تا اینکه رسیدم به دبیرستان و تو دبیرستانم خب رشتم ریاضی بود و اینکه بخوام برای سال آخر پیش دانشگاهی رشته رو عوض کنم، برم هنر، مثلا توی یه فیلد و زمینه دیگه ای برم و کنکور بدم و اینا، واقعا حوصله‌اش رو نداشتم و بنابراین هنری ترین رشته‌ای که بچه ریاضی میتونستن انتخاب کنن و انتخاب کردم که معماری بود. که البته خیلی خوشحالم که معماری رو انتخاب کردم، به خاطر اینکه یه جوری پایه هنر هست و خیلی چیزا ازش یاد گرفتم. خیلی اون استراکچر و اون ساختاری که معماری میده خیلی به من کمک کرد که توی سینما، حالا تو هر زمینه‌اش، توی نقد فیلم، توی فیلمنامه نویسی، توی کارگردانی، بتونم که ادامه بدم کار سینما رو. این بود علاقه‌ای که به خیلی جالب که حالا این مسیر رو با فیلم دیدن توی بچگی شروع کردی. یعنی خیلی برام جالبه که مثلا این مسیری که توی زندگی شروع شد، حالا یه اتفاق شاید خیلی برای ما مثلا کودکیمون یه حالتیه، نه هانا مثلا خیلی تاثیر داره. مثلا بچگی چی دوست داریم، چه اتفاقی، شاید یه فیلم کوتاه مثلا تاثیر بذاره، ببینیم اصلا کلا مسیرمون تغییر میکنه. آره، اینکه از همون بچگی بها بدیم به این علاقه های بچگیمون خیلی به نظرم سرنوشت ساز میشه و این جالبه که تو با علم بر این که تو علاقه داشتی به سینما و بازم وارد معماری شدی، اینم خیلی جالبه. دقیقاً مثلا فکر کردی که من اوکی میرم معماری، حالا سینما رو فراموش میکنم، یا نه میرم معماری و حالا سینما میشه یه ابزاری که من با توجه به اینکه معماری خوندم میتونم بهتر ازش استفاده کنم. یعنی این دیدو داشتی یا نه خیلی اتفاقی گفتی برم معماری؟ نه دقیقا این دیده رو داشتم که من بعد از معماری میخوام برم سینما بخونم. از معماری برای من یه پلی بود که منو از اون ریاضی دوران دبیرستان و فضایی که شاید هیچ ربطی به سینما و هنر به طور کلی نداشت، معماری که پل و یک راهی بود که بتونه منو در نهایت وصل کنه به سینما.
یعنی واقعا همه اینها رو از اول میدونستم که خب اوکی توی ایران معماری میخونم و بعدش قطعا اگر که سینما رو بخونم دوست دارم که در فرانسه سینما رو بخونم و این اتفاقی بود که خوشبختانه افتاد. پلنو چیده بودی عقب. آره پلنو چیده بود. خب میدونم که از علم و صنعت شروع کردی، درسته؟ دوست داری یه ذره از دوران دانشگاه حالا خیلی جالب بین حرفتان گفتی مثلا من و آرش هم دانشگاهی بودیم. سال بالای من بود آرش، ولی ما هیچ وقت چون علم و صنعت نمیدونم شما میدونین یا نه، خیلی دانشگاه جذابیه، خیلی جذابه. و توی دانشگاه من اکثر دوستام اینجا، حالا با ساقی هم صحبت کردیم تو اپیزود قبلی، من همه کسایی که تو زندگیم الان مثلا باشون در ارتباطم یه جورایی توی دانشگاه بودن که من ندیدمش. آره علم و صنعت فضای عجیبی داره. چیز بود، آره اینو بگم، ورودی 91 بودم و هیچی وارد دانشگاه علم و صنعت شدم، یعنی بین انتخابایی که کرده بودم از هنرهای زیبای تهران و شهید بهشتی، علم و صنعت انتخاب سومم بود که خب اونجا قبول شدم بعد از کنکور. یعنی اومدم و اصلا خیلی بامزه وقتی که وارد دانشکده شدم، اولین کلاسمون چیز بود، اسکیس بود و خب خیلی جذاب بود به خاطر اینکه هنر بود، نقاشی بود، خط بود. یعنی اولین کلاسی که من با معماری وارد شدم دقیقاً چیزی اون به هنر نزدیک بود. بین پرانتز یه چیزی بگم، یکی دیگه از این دلایلی که من معماری رو انتخاب کردم به خاطر اینکه باز از بچگی من نقاشی میکشیدم و عاشق نقاشی بودم. نقاشی میکشیدم و به خاطر همین معماری باز یه کوچولو یعنی خیلی شبیه بود به چیزی که در من بود و دوست داشتم که حالا ادامهش بدم. توی این حالا سالایی که علم و صنعت بودی و معماری میخوندی و اینا، سعی کردی حالا اون دید سینمایی و چون بالاخره ما رندر میگیریم، ویدیو میسازیم، انیمیشن میسازیم، میدونم خیلی متفاوته، ولی خب حتی توی طرح‌ها و کارهای پروژه‌ایت هم اون نگاه سینمایی رو داشتی به کارات یا بیشتر قالبش معماری بود؟ ببین میتونم بگم یه چیزی ترکیب همه اینا بود. یعنی خب بالاخره من اومده بودم معماری بخونم و واقعا دوست داشتم که معماری رو بخونم، یعنی دوست داشتم اون، یعنی اینجوری میخوام اینو بگم که رشته‌ای نبود که از سر اجبار انتخابش کرده باشم، یعنی علاقه هم بود در عین حال. به خاطر همین دوست داشتم که اون دید معمارانه رو هم داشته باشم. مثلا توی طرح‌هایی که داشتیم خب بیشتر حتی میتونم بگم معماری اول بود، یعنی اینکه خب به لحاظ معماری چه چیزی منطقی تر، لوژیک تر و درست تره، ولی حالا یک جاهایی هم اگر که میشد میتونست یک تاشای سینمایی هم داشته باشه. و مثلا اگه بخوام بگم برای پایان نامه، من چون که اصلا گفتم از اول میدونستم که میخوام بیام سینما، برای پایان نامه من طرحی رو که انتخاب کردم در مورد طراحی موزه زن در سینمای ایران بود با نگاهی به زنانگی در معماری دوره قاجار. یعنی سایت من یک بنای قاجاری بود توی اودلاجان و چیزی که قرار بود اون سایت بشه یک موزه‌ای بود که در مورد تاریخ زن در سینمای ایران بود. و چرا این موضوع بود؟ به خاطر اینکه اون سایتی که ما پیدا کرده بودیم در مورد خونه اشرف السلطنه بود که جزو اولین عکاس‌های زن در دوران قاجار و ایران محسوب میشه. به خاطر همین عکاسی، سینما و معماری، یعنی همه اینا با هم ترکیب شد که من به اون پروژه نهایی و پایان نامم برسم که حدود 1.5 سال طول کشید، چون خیلی کتاب‌های مختلف بعد در موردش میخوندم. یعنی هم بعد در مورد سینما میخوندم، هم بعد در مورد معماری ایرانی میخوندم، هم بعد اصلا در مورد جایگاه زن در تاریخ ایران میخوندم. یعنی 3 موضوعی که به ظاهر بی ارتباط به همن رو من باید جمع میکردم که تحویل بدم. استادم هم معماریان بود
یادمه اون موقعی که داشتی دفاع می‌کردی و اینا، یعنی یادم تو ذهنم هست که موضوع بیشتر در رابطه با همین زن و معماری و سینما و یعنی تو ذهنم بودش، با اینکه میگم ما دورا دور دوستیای الان حالا وسط بحثمون بیشتر اینستاگرامی شده. من تک تک چیزایی که میگی و میدونم، ولی خب مثلا هیچ فرصت نشده بود صحبت کنیم. حالا زن چرا توی یعنی این قسمتی که راجبش تاکید کردی، چون میبینم که خب به تاثیر زن همونجور دورا دور چون دارمت مثلا میبینم نقدایی که میکنی به نقش زن تو سینمای ایران، یا مثلا خیلی این بودو بهش آره بیشتر مثلا شاید هر نقادی یا کسایی که کار میکنن توی این هیته اونقدر حالا زیر ذره بین نمیبرن این موضوع رو، ولی خیلی نگاهت جالبه برام. یعنی اون نقشی که از زنها توی سینمای حالا قبل انقلاب بعد انقلاب، یعنی این مقایسه‌ای که بین فیلم ها میکنی و حالا نظرتو میگی، خیلی برام جالبه. دوستم بیشتر بدونم حالا ریشه‌شو یا اینکه چه چیزی برات جالبه تو همین سینمای ایران. مرسی. ببین شاید این واقعا برمیگرده به همون بچگی و فیلم قرمز فریدون جیرانی. یعنی من وقتی که تو 5-6 سالگی اون فیلم رو تو سینما دیدم و اون تصویری که از زن ارائه میداد، هستی مشرقی که هدیه تهرانی بازیش میکرد، و تو دوران بچگی ما اصلا کلا هدیه تهرانی تبدیل شده بود به یک زن قوی مستقل که خیلی متفاوت بود با زنهایی که قبلا ما تو سینمای ایران میدیدیم، یعنی بعد از انقلاب میدیدیم. و برای من این تصویره در همون عالم بچگی خیلی جذاب بود که مثلا در نهایت چاقو رو برمیداره و شوهرش رو میکشه. بنابراین و بعد از اون تصویر دیگه ای که مثلا بود سال 79 که سگ‌کشی بهرام بیضایی اکران شد، مثلا مژده شمسایی تو قالب زنی که یک تنه مثلا میره که توی یک فضای خیلی مردانه هم حق خودش رو بگیره و هم حق شوهرش رو، و اون مثلا اسلحه هایی که مثلا میکشه. میدونی یعنی اینا یه سری پلان ها و یک سری تصاویری بودن که از بچگی تو ذهن من نقش بسته بود و خیلی برام جذاب بود و خیلی متفاوت با چیزی بود که توی جامعه و توی سینمای به طور کلی اون موقع داشتی میدیدی. شاید به همین خاطر بود که برای من اون قدرتی که زن داره و اون زنی که حالا متفاوته نسبت به کلیت جامعه جذاب بود. یعنی اینم از سینما یه جوری می اومد و همین جوری این با من بود، بزرگ شد، رشد کرد و به خاطر همین خب علاقه‌مند بودم که روی این موضوع کار کنم. و اصولا در مورد سینما هم به خاطر اینکه خب خیلی زنها مسیر دشواری رو توی ایران طی کردن که بتونن وارد سینما بشن. یعنی از همون موقعی که سینما وارد ایران شد و فیلم ها ساخته شد، اول خب زنهای ارمنی بودن که خب به نسبت راحت تر میتونستن وارد سینما بشن و بعد اولین زن مسلمانی که وارد سینما ایران شد روحانگیز یا صدیقه سامی نژاد بود که با دختر لور اولین فیلم ناطق سینمای ایران سال 1312 وارد سینما شد. 1-2 فیلم بازی کرد و بعد انقدر از طرف جامعه مورد خشونت و بی احترامی قرار گرفت اون دوران که مجبور شد که اصلا خونه نشین بشه. دقیقا همین زنها از همون اول خیلی برجسته بودن، ولی همیشه یه حائلی بود که نمیذاشت خودشونو در واقع ابراز کنن و الان کم کم داره این اتفاق میفته و خیلی خوبه. و من چقدر این نگاه تو از بچگی دوست دارم که و الان که چقدر الهام میگیری از تک تک اتفاقا و تک تک خاطراتی که از اون دوران داشتی و میشه چراغ راهت. به نظر من جالبه. یه ذره جلوتر بعد از اینکه یه ذره برگردیم به داستان زندگیت، اینکه بعدش چی شد دیگه دانشگاه؟ آره بعد از اینکه دفاع کردی خب نمیدونم یه وقفه افتاد یا مهاجرت کردی، یعنی این مسیر چجوری رقم تو الان تو پاریسی؟ ببینیم که چجوری رسیدی اونجا. یه کوچولو قبلتر از دفاع شروع میکنم. من توی دوران معماری که خوندم هیچ وقت کار معماری نکردم و همیشه کار سینمایی کردم. یعنی این هم در ادامه این بود که من در نهایت میخوام بیام فرانسه و معماری بخونم، بنابراین برای یک پورتفولیو و یک حالا اینجا میگن سوه سینمایی داشته باشم که قابل قبول باشه برای دانشگاه سینمایی که میخواد منو قبول بکنه.
بنابراین من مثلا فیلم کوتاه ساختم، یعنی موقعی که داشتم دفاع می‌کردم اولین فیلم کوتاه هم ساختم به نام الف توی باغ فردوس و با بچه‌های معماری، یعنی با بچه‌های سال بالاییمون، یعنی با سارا خیراندیش، با اشکان، با یه دو سه تا از بچه‌هایی که سال بالای ما بودن و خیلی با هم حرفای سینمایی میزدیم و اینجوری بودن که آره تو اگه بخوای فیلم بسازی ما کمکت میکنیم و وقتی که خواستم بسازم واقعا همشون اومدن و خیلی دوستانه کمک کردن به من. پوران خانم نمیتونست این همه فاصله رو تحمل کنه، رفت و رها کرد و تو تنهاییش به تماشا نشست. ولی مردم خیاطای خوبی بودن و افلاس ناصرخان و گردن پوران خانم انداختن که ترکش کرده و بی توجه به مردش شده. اما کسی نمیدونست که این ناصرخان بود که روز به روز فراموش میکرد دلباخته دختری شده بود که کتاب فروشی پدرش پاتوق همیشگیش بود. و آره مثلا استوری بورد میکشیدم. یه کار دیگه که معماری تونست کمک کنه به خاطر همون اسکیسا و اینا، مثلا یه سری از دوستای سینماییم که میخواستن فیلم کوتاه بسازن و استوری بورد میخواستن که براشون طراحی بشه، مثلا به من میگفتن و من براشون مثلا استوری بورد میکشیدم یا کار این شکلی. و نقد فیلمی که توی حالا مجله و سایت های آنلاین منتشر. این اتفاقا برای قبل از دفاع توی دوران لیسانس؟ اینا کلا تو دوران تحصیل معماریم توی علم و صنعت. بعد از اینکه دفاع کردم امتحان زبان فرانسه رو دادم که بتونم، یعنی جزء اولین مدارکی که خب بالاخره هر دانشگاه خارجی میخواد اون زبانته که بعد برسونی، یعنی یه کمی براش خوندم و بعد امتحان دادم و بعد چی کار کردم؟ یه کمی استراحت کردم، یه کمی کارهای سینمایی کردم، یه کمی مطالعه کردم، فیلم دیدم اینا، تا دقیقاً حدود همون قبل از اینکه کرونا بشه من درخواست دادم، پذیرش گرفتم و اومدم که ویزا بگیرم، خورد به کرونا و خب سال اولش ای بابا این کرونا چه همه رو چون مهمون قبلی مونم راجع به کرونا دقیقاً صحبت کرد و این کرونا خیلی تاثیر گذاشت رو زندگی هممون. خیلی جالبه که ما این داستانا رو بعد چند سال گذشته ولی میبینیم نتیجهشو که حالا چجوری مسیرمون تغییر کرد. دقیقاً. و خب من 1.5 سال دوباره همین 1 سال حدوداً توی ایران موندم و این شکلی بودم که دوباره همون کارهای سینمایی رو ادامه دادم، مطالعات سینمایی، فیلم بینی و دیگه شروع کردم به این که مثلا کارگردانی فیلم ببینم، کتاباشون رو بخونم، مثلا کار این شکلی. و دوباره سال بعدش درخواست دادم و خب دیگه کرونا هم خیلی کمتر شده بود و مشکلی نبود و که یعنی ویزا هم تونستم بگیرم. ببخشید میونه صحبتت، من چون خیلی به تایملاین علاقه دارم یه سوال اینجا دوستم، اون 2 سالی که گفتی استراحت و اینا، در واقع تو توی اون 2 سال زیادم استراحت داشتی، فرانسه میخوندی، درست میگم؟ فرانسه خوندی، یه سری کارهای سینمایی رو جلو بردی، چون این صحبتی که میگن که به جوونا میگن جوونا رو به جوونا میگن که کاین از جوونیتون استفاده کنین، هیچ کاری نکنین و اینا، ولی میخوام اینو بگم که تو اون 2 سال واقعا استراحت نبوده. در واقع داشتی رزومت رو جمع می‌کردی و ابزارتو قوی تر می‌کردی، یعنی اون چیزی که نیاز داشتی برای هدفت بود، یعنی استراحت نبود، بیشتر به واقع دوران آکادمیک جدا بودی. دقیقاً آره، منظورم از استراحت این بود که یعنی درسی نمیخوندم، یعنی دانشگاهی نمیرفتم یا مثلا درس آکادمیک دقیقاً نداشتم و بیشتر خودآموزی میکردم، یه جورایی میشه گفت. خب دیگه کرونا شد و دیگه ما ایرانیام عادت داریم به مانع سر راه و این داستانا، ولی چقدر خوب که ناامید نشدی و ادامه مسیر دادی. توی حالا این 2 سالی که کرونا پاز انداخت، میخوام اون پذیرشت برات موند یا اینکه دوباره اپلای کردی؟ یعنی اصلا مال یه دانشگاه دیگه بود، مال پاریس 3 بود اون پذیرش و که بهش میگن سوربن نوول، و بعد پذیرش بعدی که دادم برای پاریس 1 بود، سوربن.
پانتون. یعنی دوباره همون مراحل رو دوباره شروع کردم، یعنی چیزی نبود که بمونه. یعنی سبب خیر شد فکر کنم. آره نه خیلی خوشحال‌تر شدم، آره بهتر شد. خب حالا پس به قول هانا تایملاین رو داریم پیش میبریم. رسیدیم به کرونا و تو پذیرش تو حالا دوباره اپلای کردی گرفتی و خب حالا توی این مسیرت که وارد اون موقع رفتی دیگه، درست میگم؟ آره سال 2021 بود، دقیقاً اوت 2021 بود که من از ایران اومدم فرانسه. خیلی هم عالی. خب توی این مسیر همچنان نقد و کارهای سینماییت بود و از معماری کامل جدا شدی، درست میگم؟ ببین تمام کاری که آدم در طول زندگیش میکنه همیشه با تو هستن، تو نمیتونی که مثلا کاتشون کنی بگیری که این نیست، یعنی بالاخره تمام مسیری که تو طی کردی اثرش رو در تو گذاشته، چه خوب چه بد، یعنی هر دوتا جنبش هست. و اینکه من هیچ وقت نمیتونم بگم دیگه معماری با من نیست، نه، به خاطر اینکه معماری اولین چیزی بود که من با دنیای آکادمیک آشنا، یعنی بعد از دبیرستان خب اولین چیزی که در دانشگاه من آموختم معماری بود و خب خیلی هم به من کمک کرد. میگم اصلا برای من فیلم نامه نوشتن دقیقا همون مسیریه که تو میخوای پلان بکشی برای طراحی یک بنای معماری، یعنی تو بعد یک ورودی داشته باشی، یک مسیر رو طی کنی، یک سری فضاها رو بعد طراحی کنی توی معماری و بعد در نهایت یک اندینگی داشته باشی، به یک جایی تموم کنی. و فیلمنامه هم دقیقا اینه، یعنی تو وقتی که میخوای یک فیلمنامه بنویسی از یک جایی باید ورود پیدا کنی، این مسیر داستانیت باید یک مسیری رو بره، داستانیت یک مسیری رو بره و در نهایت به یک جایی هم بعد ختم شه. دقیقا مثل یک سیرکولاسیون توی یک بنای معماری میمونه فیلمنامه نوشتن. یا تدوین خیلی شبیه اینیه که حجم‌ها رو ما کنار هم میذاشتیم که ببینیم اون حجم نهایی ساختمونی که داریم طراحی میکنیم چه شکلیه. تدوین دقیقا عین همونه، یعنی اینکه تو چه چیزهایی رو کنار هم بذاری که یک همنشینی و یک نشست خوبی داشته باشه که در نهایت یک ترکیب و یک حجم خوبی رو بهت بده. از این لحاظ خیلی شبیه هم هستن. یا حتی ترکیب رنگی، ترکیب بندی، نمیدونم نورپردازی، حتی یعنی تو نورپردازی که تو تو طراحی ساختمان بعد انجام میدادی که خب نور کجا باشه، پنجره رو کجا بذاری، نمیدونم همه اینا، خب تو سینما هم تو دقیقاً این نورپردازی رو داری. فضا سازی که تو معماری باید انجام بدی تو سینما هم تو باید اون فضا سازی رو بکنی. به خاطر همین معماری به من یک پایه و یک بیسی رو داد که خیلی به من کمک کرد تو حتی نقد نوشتن هم که از یه جای شروع کنی، یه جای ادامه پیدا کنی، یه جای تموم بشه، چه جوری همه اینا رو با هم ترکیب کنی که در نهایت به یک ساختار منسجمی برسی. توی ساختن فیلم هم همینطور. به خاطر همین میتونم بگم که همیشه با من هست. داشتیم اتفاقا قبل برنامه با هم یه صحبتی میکردیم، حالا ایست جالبی که حالا گفت همین تشابه معماری با سینما توی کمپوزیسیون، توی همون چیزایی که دقیقا تو گفتی، ترکیب رنگ. فکر میکنم حالا دید تو به عنوان یک کسی که سینما خونده با دید کسی که واقعا از سینما به سینما، یعنی سینما خونده و وارد سینما شده، یه ذره میتونه متفاوت باشه و این در واقع ابزار کاریه که معماری به تو داده. توی حالا اپیزودهای قبل مثلا مهمونا میگفتن که ابزارها بیشتر اسکیلای نرم افزاری هستش که معماری بهمون داده و تو ادامه راه ازش استفاده کردیم، ولی این بیشتر از طرف تو دیدگاه فضایی و دیدگاه شناخت معماری و اون اسکیلی که به داده است بیشتر به نظرم، بیشتر تئوری. یا به نظرت توی نرم افزارام کمکی داشته؟ قطعا توی چون ما بالاخره معماری هستیم همه چی بلدیم دیگه، مثلا نه به اون طوری شدید مثلا خیلی عمیق، ولی دیگه با پرمیر یه بار کار کردیم، مثلا با این دیزاین، همه اینا رو ما باهاش مواجهه کردیم. فکر میکنی توی کارت کمکت کرده این ابزار؟ مثلا اسپسیفیکلی کدوم برنامه بوده؟ ببین خیلی من تو نرم افزارا اونقدر چیز نبودم، تخصص زیادی نداشتم اونقدر. و خب نرم افزارهای معماری یه کمی متفاوتن با نرم افزارهایی که مثلا تو سینما کار میکنی.
یعنی اون بیشتر مدل سازی توی معماری یا پلان کشیدن مدرن سازی، ولی خب توی سینما تو یعنی مهمترین نرم افزاری که داریم اون نرم افزارهای مختلفی که برای تدوین فیلمه و من به شخص خیلی شباهتی بین این دوتا نرم افزار پیدا نکردم. میگم بیشتر دیدگاه تئوریش بهت کمک کرد که توی سینما بهت کمک کرد. یه صحبتی هم حالا راجع به فیلم ها، 2 فیلم کوتاه میدونم که ساختی و حالا یه توضیح راجع به اونام بدی. توی کجای تایملاین بود؟ یکیشو که گفت توی دوران علم و صنعت بود، درسته؟ آره یکیشو دقیقاً یعنی میشه سال 2016، میشه سال 1395، یعنی آخر 95 چون و اول 96، چون آخرین روز فیلم برداریمون خورد به چهارشنبه سوری، دقیقاً یادم اینا. چون لوکیشنامون هم همه بیرونی بود و دم عید تو باغ فردوس تو اون شلوغی یکم سخت بود اونم برای اولین کار، ولی خب کار در اومد در نهایت. آره اولین فیلم من فیلم کوتاه الف بود، روی یوتیوب هم هست اگر دوست داشتین میتونین ببینین. البته خیلی کار تجربی و اولین کار واقعا که انجام دادیم با بچهای معماری و یک سری از دوستای سینمایی که اونم توی یکی از جشنواره‌های سینمای کارگاه آزاد که برای مسعود کیمیایی بود شرکت کرد. اون موقع تو سینما ملت بود نمایش فیلم اون بود و دیگه خب نساختم به خاطر اینکه بعدش دیگه خیلی سفت درگیر پایان نامه و این داستان ها شدم، اونو بعد تمامش میکردم و بعد کار مهاجرت و اومدن به فرانسه. آخرین فیلم آره حدود پارسال اینا، یعنی نزدیک دیگه تابستون پارسال کارش تموم شد. یکم توضیح میدی راجبش، موضوعش حالا آره ما یه کار آرشیوی بود، یعنی اینو بگم که توی وقتی که وارد سال دوم مستر میشی توی تاریخ سینما یه آتلیه هست، آتلیه مونتاژ، آتلیه تدوین که 5 تا از دانشجوها رو قبول میکنه. این تو بعد دوسیه و پرونده‌تو بفرستی و استاد اونجا بررسی میکنه و در نهایت 5 تا دانشجو رو قبول میکنه که من جزو اون 5 نفر بودم و سیستمش این شکلیه که تو بر اساس تصاویر آرشیوی یک فیلم کوتاه میسازی و من اومدم در مورد یعنی اون و یک سری مرکز آرشیو داشتیم که ما میتونستیم از این آرشیو ها استفاده کنیم و پروژه مستر و حالا الان دکترای منم در مورد سینمای آماتور ایرانه، سینمای 8 میلیمتری و سوپر 8 و به خاطر این پروژه هم من دنبال یک سری تصاویر آماتوری بودم و وقتی که سرچ کردم توی اون آرشیو با یک فیلم عروسی و فیلم خانوادگی که جزو فیلم آماتور محسوب میشه آشنا شدم که یه خانواده فرانسوی بود که در الجزایر بودن دوران جنگ بین فرانسه و الجزایر و رفتم فیلم‌های اونا رو دیدم و خوشبختانه اون کسی که این فیلم ها رو داده بود، یعنی کسی بود که خودش فیلم برداری کرده بود و عروسی برادرش رو از فیلم برداری کرده بود، زنده بود، یه آقای 80 خورده ای ساله بود و حاضر شد که مصاحبه کنه. یعنی یک سری یعنی فیلم مجموعه از تصاویر آرشیوی اون خانواده هست، فیلمی که من از اون آقا موقع مصاحبه گرفتم هست و از یک تاریخ شخصی که از ایران آغاز میشه یک سری تصاویر آرشیوی خانوادگی داشتم و یک سری تصاویری که خودم فیلم برداری کرده بودم و یه تصویری که خودم توی خود ژاردن پله قایال که نزدیک موزه لوور فیلم برداری کرده بودم. همه اینا یعنی مجموعی از چندین تصویری که متفاوت است و مسئله فیلم جنگ در دل عروسی بود که وقتی که جنگه چجوری که آدم ها در عین حال سعی میکنن به زندگی ادامه بدن، ازدواج به عنوان یه نمادی که زندگی قرار یک زندگی جدیدی شکل بگیره. در مورد این بود. Je pense à aujourd'hui, avec tous ces conflits qui sont toujours en cours. Est-ce qu'une fois de plus, les robes blanches des mariés peuvent voiler ces jours obscurs? Les mariés s'en vont, leurs robes demeurent, dans leurs armoires, ou bien, si elles ont été créées par des créateurs connus, dans les musées.
sous les yeux des spectateurs qui tentent de dénicher les empreintes de l'histoire à partir des fils de la trame de ces robes. Moi aussi, je les recherche en les suivant, ces traces douces et fluides qui se murmurent comme une brise dans le flux de la vie, tel un signe qui nous rappelle la force de la vie malgré les conflits, que la vie continue et que la maison ne reste pas noire. چه کانسپت جالبی برای فیلم ساختن، عالیه. اینجا حالا بالاخره فیلم ساختن یه کار پرهزینه، مثل همه کار معماری هم اگر ما بخوایم ایده خودمون رو تبدیل به واقعیت کنیم واقعا یه کار پرهزینه و نیاز به یه پشتوانه‌ای داره. میخوام بدونم که برای اینکه این ایده های جذاب تو تبدیل به واقعیت شد آیا دانشگاه اسپانسر میشد یا خودت، یعنی در واقع پشتوانه مالی از طرف خودت بود؟ چطوری بود؟ ببین توی این فیلم دومی که من ساختم نه از طرف دانشگاه بود، یعنی تهیه کننده میشد همین دانشگاه خودمون، چون اصلا یک آتلیه‌ای بود مربوط به خود دانشگاه و اون مرکز آرشیوی که ما فیلم ها رو ازش گرفتیم. یعنی من هیچ هزینه‌ای ندادم و برای اون پلان هایی هم که خودم برداشتم از دوستام که اینجا بودن استفاده کردم، یعنی بازی پروژه دوستانه و گروهی بود و خرجی هزینهش نشد و حتی مثلا کارهای پست پروداکشن هم خود اون مرکز آرشیو کارهای پست پروداکشنش رو انجام داد، یعنی صداگذاری کرد و میکس کرد و همه این کاراش رو کرد، ولی تدوینش همه با ما بود، یعنی دیگه کار اصلی ما تدوین و یه استوری تعریف کردن بر اساس تصاویر این شکلی بود. نه همشو دانشگاه و اون مرکز آرشیو تقبل کرد. من یه پروژه دیگه هم اینجا که دستیار، من دوتا هم پروژه بود که اینجا دستیار کارگردانی کردم، اونم همه دوستانه بود، یعنی پروژه با بودجه شخصی بود. خیلی خوب. حالا میدونم که داری الان برای پی‌اچ‌دی داری تحصیل میکنی و خب در کنارش آیا به پروژه خاصی یا اینکه حالا میدونم که خب کار نقدت هم در کنارش داری انجام میدید با ایران، اگه مثلا برنامه‌ای داری یا مثلا جشنواره‌ای، یعنی میخوام بدونم برنامه‌ت برای آینده و توی این سالهای پیش روت که حالا در حال تدریس هستی چیه و در نهایت افق طولانی مدتت توی این حالا عرصه چیه، یعنی چه جوری میبینی مسیرتو؟ ببین الان خب مهمترین چیز برای من نوشتن تزمه و یعنی تمرکز اصلی من روی پروژه دکترامه که خب خیلی هم بعد وقت بذارم روش، به خاطر همین شاید خیلی نتونم فیلم سازی بکنم و اصولا هم هیچ وقت این شکلی نبوده که من بخوام بگم که الان من فیلم میخوام بسازم بریم شروع کنیم. همیشه انگار یه جوری فیلم اومده سراغ من و من ساختمش، یعنی برای پروژه دومم این شکلی بود، یعنی خب یه آتلیه مونتاژی تو دانشگاه بود و خب من رفتم قبول شدم و فیلم خودش اومد، یعنی این نبود که خب من یه جوری بگم خب الان من میخوام فیلم بسازم، یعنی وارد دانشگاه شدم و دیدم این آپشنه هست و خب اگر که بتونم استفاده کنم چقدر خوب، چون قبلش اصلا نمیدونستم که همچین آپشنی هست، یعنی وقتی که وارد مستر شدم فهمیدم، چون من سال آخر لیسانس رسی شروع کردم، اینم بگم قبلش و مثلا کارهای دستیار کارگردانی هم که انجام دادم تا حالا همیشه مثلا اینجوری بودن که خب ما الان یه پروژه این شکلی داریم، تو میای مثلا اوکی، مثلا اگه از پروژه خوشم اومد یه کسایی بودن که میشناختم یا چی رفتم، همیشه پروژه ها اومدن، اگر که مثل سالهای پیش بیان حتما با توجه به تایمینگ و وقت خودم
چرا که نه، حتما. خب میخوام بدونم که الان تو یه آدم موفق هستی، پروژه های خودتو داری، درس میخونی، ولی آرشی که اینجا الان نشسته مطمئنن یه روزایی رو گذرونده که خیلی سخت بوده و خیلی بعضی وقتا گذشتن ازش کار خیلی سختی بوده. میخوای مثلا یه ذره راجع به این چالش هایی که گذروندی صحبت کنی؟ یعنی مثلا توی مسیرت حالا بالاخره همه ما پیش میاد که شک میکنیم به مسیرمون و فکر میکنیم که شاید بهتر بود میموندم، شاید بهتر بود یه مسیر دیگه یا امتحان کردم. ببین، فرانسه برای من کشور غریبی نبود، چون من از بچگی با فرانسه آشنا بودم، رفت آمد داشتم، مثلا مهد کودکم و اینجا گذروندم یه 2-3 سال. به خاطر همین اینجوری نبود که یه دفعه وارد یک محیط خیلی جدیدی بشم که نه زبانش رو میدونم، نه فرهنگش، نه شهرش رو میشناسم، نه هیچی. همین خیلی راحت تر کرد مسئله مهاجرت رو برای من. ولی خب به هر حال من همیشه یک تجربه توریستی داشتم توی فرانسه و خیلی متفاوته با تجربه‌ای که تو به عنوان یک میشه گفت شهروند زندگی میکنی توی یک شهر و یک کشور بیگانه. خیلی مثلا یکی از اولین چیزهایی که برای من متفاوتش کرد این ریتم خیلی سریعی بود که به عنوان کسی که تو اینجا زندگی میکنی انقدر ریتم همه چیز سریعه که بعد بدوی. کلا این فکر می‌کنم ماهیت زندگی خارج از ایران، یعنی حالا به عنوان یه مهاجر خیلی ریتم سریع‌تر میگذره انگار. یه مسابقه است. آره و بدوی. دقیقا. و همش تو بدوی. اما بالاخره سختی‌های خودش هم داشته دیگه، اینکه وارد کلاً یک محیطی میشی که حالا در مورد من درسته که ظاهرش و به طور کلی میشناختم، اما بالاخره یه خورده فرهنگ ها و وارد خود جامعه و اون آدم ها که میشی میبینی که حالا همه چی همون چیزی نبوده که تو به عنوان یک توریست یا حالا یک کسی که زندگی نکرده اونقدر تجربه میکنی. میبینم یه وقتایی به ایران سفر داری و خب اونجا هم یه سری فعالیتایی میکنی، یعنی به نظرم توی افقی که حالا پیش رو داری این کانکشنت با ایران همچنان پابرجاست. درست حدس میزنم؟ آره، من همیشه ارتباطمو با ایران حفظ میکنم، مثلا پروژه‌ام در مورد ایرانه. به خاطر همین میگم ایران همیشه در من هست. مثل یاد یه مصاحبه افتادم با سوسن تسلیمی که میگه تو نمیتونی سوار هواپیماشی 7 ساعت بعد تمام رشته‌هاتو پاره کنی، ایران همیشه در تو هست، در تو میمونه. در مورد من هم همین شکلی پروژه‌ام به ایران مربوطه، آرشیف‌ها به ایران مربوطه، خانواده، دوستا، خود شهر، کشور با تو میمونه و هر موقعی اگر که بشه که من کاری بتونم بکنم در ایران برای ایران، آره چرا که نه، حتما بکنم. خیلی عالی. دقیقا فکر میکنم همون این حسی که داری میگی و ازش دور نیستی و واقعا باهات موافقم. به عنوان آخر حالا اپیزودمون دوست داشتم بدونم واسه یه کسایی که حالا مثل تو علاقه به سینما دارن با بک‌گراند معماری، چه توصیه‌ای مثلا توی مسیرشون داری با توجه به تجربه شخصی خودت؟ ببین، یادم یه آثاری داشتیم میگفتش که معماری یک اقیانوسیه به عمق 1 متر و یکی از شانس کسایی که معماری میخونن اینه که انقدر گسترده است این رشته و انقدر به تو امکانات مختلفی میده که تو میتونی حتی در رشته‌ای که به ظاهر به رشته‌ای که میخوای یا به اون حرفه‌ای که میخوای در آینده انجام بدی مرتبط نیست، ولی در این حال مرتبط هم میتونه که باشه. بنابراین اینه که یکی این که بدونن که شانس اینو دارن که دارن معماری میخونن که میتونه انقدر دیدشون رو گسترده کنه، و یکی دیگه این که اگر که نگرششون اینه که در آینده یک رشته دیگه رو ادامه بدن، حتما تو دوران تحصیلشون سعی کنن در اون رشته‌ای که میخوان بعدن ادامه بدن فعالیت داشته باشن، حالا یا کار کنن، رزومه جمع کنن و مطالعه کنن در موردش و حالا هر چیز حالا بسته به اون رشته سعی کنن که اون پورتفولیوی خوبی داشته باشن برای اون رشته که بعدن بتونن راحت‌تر وارد رشته وارد رشته جدید بشن. خب آرش جان، خیلی ممنونم.
این اولین بار بود که من با تو هم صحبت بودم و واقعا باعث افتخارم بود. خیلی نکات الهام بخشی رو به شخص من شنیدم و امیدوارم که شنوندگان هم همینطور باشه براشون. برات آرزوی بهترین ها و آرزوی راهی پر از نور دارم. همچنین آرش، خیلی واقعا خوشحال شدم که این فرصت رو داشتم باهات صحبت کنم توی این اپیزود و واقعا اپیزود خیلی الهام بخشی بود، همونطور که هانا گفت. واقعا امیدوارم شما لذت برده باشید. مرسی. مرسی از شما دوتا عزیز، هانا و دیبای مهربان و عزیز که منو دعوت کردین. برای منم خیلی جذاب بود این گفتگو و این اشتراک تجربه ها و همه اینها. میدونم که هر کسی تو اون راهی که دوست داره قدم برداره و موفق بشه. موفق باشین. مرسی. خیلی ممنون. خداحافظ. متشکرم. خداحافظ.